همه ما با برند استارباکس آشنا هستیم و حداقل یک بار تو زندگیمون مزه قهوه‌ای اون رو امتحان کردیم. اما امروز میخوام تو این ویدیو در مورد گریه کردن استارباکس باهاتون صحبت بکنم. قبل از اینکه بخوام در مورد گریه استارباکس باهاتون صحبت بکنم، لازمه که یک تاریخچه خیلی کوتاهی ما از استارباکس داشته باشیم، از ابتدایی که شروع به کار کرده تا الان. استارباکس یکی از بزرگترین و موفقترین زنجیره‌های کافه در دنیاست که با ایجاد یک حس خاص برای مشتریانش و ارائه قهوه‌های با کیفیت در دنیا معروفه. این برند در سال 1971 توسط سه تا دوست به نامهای جری بالدوین، گوردون بوکر و زیو سیگل در شهر سیاتل ایالت واشنگتن تأسیس شد. این شرکت در ابتدا فقط روی فروش دونه‌های قهوه و تجهیزات مربوطه به اون فعالیت داشت. جالبه که بدونید اسم استارباکس از اسم شخصیت معروف رمان موبیدیک اثر هرمان مولویل یعنی استارباک گرفته شده که لوگوی اولیه اون هم یک پری دریایی با دو دم بود که رفته رفته این تکامل پیدا کرد و به لوگویی که الان توی تصویر دارید میبینید تبدیل شد. از اینجا به بعد ویدیو یک اسم خیلی مد نظر ماست. اینو حتما توی ذهنتون مد نظر داشته باشید، تا آخر ویدیو باش خیلی کار داریم. در سال 1982 هاوارد شولتز به عنوان مدیر بازاریابی برند استارباکس شروع به فعالیت کرد و یک سال بعد یعنی در سال 1983 طی سفری که به ایتالیا داشت اونجا با فرهنگ غنی کافه نشینی آشنا شد و دید که مردم از کافه ها به عنوان محلی برای اجتماع و نوشیدن قهوه استفاده میکنن و این ایده رو برای مؤسسهای برند استارباکس آورد و بهشون این ایده رو مطرح کرد، اما مؤسسهای برند استارباکس این ایده رو نپذیرفتن چون فعالیت اونها روی فروش دونه‌های قهوه و تجهیزات مربوط به اون بود. حالا که تا اینجای ویدیو رو با ما همراه بودید، اگر چنل ما رو سابسکرایب ندارید خوشحال میشیم که چنل ما رو سابسکرایب داشته باشید، روی کلید زنگوله فشار بدید، گزینه آل یا همه رو فعال بکنید که هر زمان ویدیویی گذاشتیم شما اولین نفری باشید که ویدیوهای ما رو میبینید. بریم ادامه ویدیو. میرسیم به سال 1987 که تغییر بزرگی در برند استارباکس رخ داد. بذارید 2 سال برگردیم عقب‌تر، یعنی در سال 1985. دقیقاً جایی که هاوارد شولتز از برند استارباکس جدا شد و کافه خودش رو با همون ایده و استراتژی که مد نظرش بود رو راه اندازی کرد و اسم اون کافه رو گذاشت ژورنال. و 2 سال بعد یعنی در سال 1987 تغییر بزرگ در برند استارباکس رو هاوارد شولتز رقم زد و اومد تمام استارباکس رو یک جا خرید. 3 سال بعد یعنی در سال 1990 استارباکس رشد بسیار چشمگیری داشت، به طوری که در سال 1996 اولین شعبه خودش رو یعنی شعبه بین المللی خودش رو در ژاپن تأسیس کرد. توی همین دهه استارباکس تونست با محصولات متفاوتی مثل قهوه آماده، لاته و کاپوچینو و صد البته ایجاد محیطی دلنشین برای مشتریانش جایگاه خودش رو در بازار تثبیت کنه. در سال 2000 استارباکس وارد بازار فروش محصولات بسته‌بندی مثل قهوه آماده و چای‌های مخصوص شد. دقیقاً توی همین سال بود که هاوارد شولتز دوباره از برند استارباکس جدا شد و 8 سال بعد یعنی در سال 2008 زمانی که هاوارد شولتز به عنوان مدیرعامل دوباره به برند استارباکس برگشت، شروع کرد به گریه کردن. اون هم نه در جایی که دور از چشم بقیه باشه، مثلا توی اتاقک دستشویی یا پشت در قفل شده اتاقش، بلکه در برابر چشم تمام کارکنانش شروع به گریه کردن کرد. زمانی که شولتز به استارباکس برگشت، این برند با بحران مواجه شده و فروش‌های اونها با کاهش 2 رقمی مواجه شده بودند. 2 تا مدیر عاملای قبلی این برند رو به سرعت چشمگیری بزرگ کرده بودند و خب وقتی که رکود اقتصادی سال 2007 در آمریکا اتفاق افتاد، پایه‌های این امپراتوری به سرعت بزرگ شده شروع به لرزه کرد.
شولز قبل از برگشتنش به استارباکس شبها قبل از خواب به سقف زل میزد و به این فکر میکرد که توی روز اول کاریش در سمت مدیرعامل چه جملاتی رو استفاده بکنه و چطور به کارمنداش قوت قلب بده که تنها راه گذروندن زندگیشون به خطر نیفتاده. شولز شخصا خودش رو مسئول رفاه تمام افرادی میدونست که در استارباکس کار میکردن و خب این گریه کردن شولز یک گریه کردن از پیش تعیین شده و برنامه‌ریزی شده نبود، بلکه احساسات قلبی خودش بود. شولز چون خودش قبلا در فقر زندگی میکرد و دست و پا زدن پدر مادرش رو برای گذراندن زندگیشون رو دیده بود، نمیخواست که این اتفاق برای کارمنداش بیفته و قلباً با اونها همدردی میکرد. در واقع شولز از عملکرد دو مدیرعامل قبلی هیچ رضایتی نداشت و خب کارمندا حق داشتن که این قضیه رو بدونن و لمسش بکنن. به خاطر همین هم اون نقاب رو از روی چهرهش برداشت و احساساتش رو به صورت معرض بیان کرد، کاری که خیلی کمتر ما در بین مدیرعاملا میبینیم که این کار رو انجام بدن. این کار شولز باعث شد که در ماه اول بیش از 5000 ایمیل همدردی دریافت کنه و خب وفاداری کارمنداش به برند استارباکس رو هم 10 برابر افزایش داد و به دنبال افزایش وفاداری کارمنداش در سال 2010 سهام استارباکس به بالاترین ارزش خودش رسید. امروزه استارباکس در 80 کشور و بیش از 35,000 شعبه در سراسر دنیا فعالیت داره. چی میشد که هاوارد شولز وارد برند استارباکس نمیشد؟ چی میشد اگه هاوارد شولز به ایتالیا سفر نمیکرد و با فرهنگ کافه نشینی ایتالیا آشنا نمیشد؟ یا مهمتر از همه اینا چی میشد اگر هاوارد شولز در اولین روز کاری خودش در سمت مدیرعاملی احساسات قلبی خودش رو به کارکنانش بیان نمی‌کرد و گریه نمی‌کرد؟ اگه این اتفاقا نمی‌افتاد چی میشد؟ توی کامنت ها شما به ما بگید. ممنونم که تا انتهای ویدیو رو با ما همراه بودید. منتظر کامنت های قشنگتون هستیم. اگر کانال ما رو هم سابسکرایب نکردید خوشحال میشیم که ما رو سابسکرایب کنید. روی کلید زنگوله فشار بدید، گزینه آل یا همه رو فعال بکنید که ویدیوی بعدی رو منتشر کردیم شما اولین نفری باشید که بیننده اون هستید. ممنونم از شما. حمایت‌های شما باعث دلگرمی و انرژی ما برای کارهای آینده میشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.